در آخرین روز هفته کاری شما را به تماشای برنامه خبری رادیو آزادی دعوت میکنیم. شعله گلخواجه هستم. سلام. با هم میبینیم که امروز 18 می کدام موضوعها مطرح میشوند. بهاری شاعر کوش مومین قناعت در دوشنبه درگذشت. شاعر شناخته توجیک 86 سال داشت و 2 ماه در بستر بیماری بود. کشورهای اتحادیه اروپا میگویند سازشنامه هسته‌ای ایران عالی و بی‌نقص نیست ولی از آن بیرون نمیشوند. دونالد ترامپ اولی ماه می اعلام کرد که از این سازش خارج میآید. با وجود دست کشیدن امریکا از سازش اتمی، همه اعضای اتحادیه اروپا آن را دستگیری میکنند. از روسری به عموم زنان و دختران توجیک برای دچار نشدن به مشکل برای خود شیوه روایی لباسپوشی را انتخاب کردند. این چون شکلی رومالبندی را من اصلا در اینترنت از سرندگان جوان مثلا دیدم و باور کردم. برنامه را با اون شروع میکنیم که چند لحظه پیش شاعر شناخته توجیک مومین قناعت درگذشت. او تقریبا 2 ماه در بستر بیماری بود و صبح امروز وضع سلامتیش وزنین شد. مومین قناعت 86 سال داشت و از درد دل و فشار بلند رنج میکشید. شاعر معروف توجیک دارای مکتب ویژه داستان سرایی است. خودش در یک صحبت با رادیو آزادی درباره طبع شاعریش چنین گفته بود. خانواده مادرم از خانواده ملاون میگن، ملایانی مقیمی دروازه از خود همون دهه ما از همونجا هستن. همه عالمان و آدمای هوشیار و دانشمند هم از همین اولاد مادری من برآمده بودن. اونا شاعر طبیعت هم بودن. واقعا اگر در من یک چیز شاعری پیدا شده بود از اولاد مادری هم آمده است. مومین قناعت سالهای 50 عصر گذشته با اندیشه‌های سرشار از افتخار ملی و نظرهای تازه در فلسفه شعر به میدان ادبیات قدم گذاشت و شهرت شعر توجیک را به زینه‌های بلند برداشت. نمونه آثار او بارها به زبان‌های مختلف دنیا ترجمه شده است. داستان‌های پدر، موج‌های دنیپر، سروش استالینگراد و مسعودنامه از جمله داستان‌های مومین قناعت میباشند که به او شهرت زیاد آوردند. ادبیات معاصر توجیک در یک ماه اخیر 2 شاعر شناخته را از دست داد. 1 می بازار صابر در شهر سیتل امریکا درگذشت و 5 روز پیش او را در آرامگاه لوچوب دفن کردند. مراسم ویدو با مومین قناعت فردا در شهر دوشنبه برگزار می شود. رو می‌رویم به موضوعهای دیگر. در تاجیکستان بارانگاری‌ها ادامه دارد. تاکنون در بعضی منطقه‌های کشور خانه‌ها و زمین‌های کشت و راه‌های ماشینگرد آسیب دیدند. در دهه سرخاب نویه فرخار هم 10 منزل ساکنان در احاطه آب و گل ماندند. محمود جان رحمتزاده در آن منطقه بود و گزارش را در این باره کیومرثی عطا تقدیم می‌کند. بعد باران سیل در شب 16 می دهه سرخاب را از بلندی به این حال دیدیم. 10 خانه را از ترس فروروی ساکنان ترک کرده گاهی هم به خاطر خبر گرفتن این حوضها را عبور می کنند. ابرهای آسمان هم تشویش آنها را بیشتر کرده و هر کس می خواهد دورتر از خانهش پناهگاه بی‌خفتر پیدا کند. سیرم گلیم و جهاز این خانه را به جای دیگر برده نیت دارد این شب را در خانه اقربایش گذراند. کجا میری؟ بار اول نیست که باران سیل به ساکنان سرخاب ضرر می رساند. این دهه در ساحل دریای سرخاب و پهلوی کوه جایگیر است. هنگامی باران زیاد از دره‌های این کوه لایاب جاری می شود که به زهبورها می ریزد. همزمان سطح دریای سرخاب بالا می شود و آب زهبورها دیگر نمی پالاید. از این رو آب جمع شده حوض به وجود می آید و خانه و زمین مردم زیر آن می ماند. تمام تشکیلات از اومدن، MPS حکومت هم جا اومدن، رزولتات چی نیست. بهرام امیدتلیف اینجا زراعت کاشته بود. حالا میوه های نارسید باغش بالای آب شنا دارند و از زراعت نشانه نمانده. های فودان است. اورا پول میشینه. دیوار همش برک شده دیگه. نو. بهرام رئیس محله است. او میگوید تا 50% ده ضرر دیده است. به گفته او یک هیئت از حکومت و سازمان ها آمده بودند و وعده کمک کردند.
وعدهشون امسال وعده دادن گفتن اینو کرپشن طریقه تشکیل میکنیم یا دیگه چی داد اکنون نمیدونم کمی میشود چه خیلی میشود. نزاکت خدیرова میگوید سیل وقتی بامداد به خانه او رسید. چون آب از هر طرفی خانه می آمد آنها نتوانستند پیشش را بگیرند. سیل اومد نمی ای همه اسم محکم میکنیم اسمش محکم میکنیم اسمش ای همه طرف اومد. از کجا اومد سیل؟ از کجا اومد؟ این نه معلوم نمیفهم ای همه طرف اومد. این ای پشت خانه بار خانه پایان خانه. هواشناسان میگویند که بارانهای سیل در روزهای بعدی ادامه می‌یابند. بعضی از ساکنان دهه سرخاب که خانه‌شان از فلاکت امین مانده است نگرانند که خانه و زراعت آنها نیز زیر آب میمانند. شما برنامه خبری رادیو آزادی رو تماشا دارید. رهبران اتحادیه اروپا روز پنجشنبه دیگر بار تاکید کردند که این اتحادیه همچنان به سازش اتمی با ایران صادق است. بعد نشست رهبران در شهر صفیه پایتخت بلغارستان آنها گفتند سازش با ایران را حفظ کرده حمایه منفعت‌های شرکت‌های اروپایی را در امر پیشبرد همکاری و تجارت با این کشور تامین می‌کنند. طاهر سفر گزارش می‌دهد. رهبران اتحادیه اروپا در یک نشست خود در شهر صفیه سازش اتمی با ایران را یکدلانه دستگیری کردند. در این باره انگلا مرکل صدر اعظم آلمان سخن گفت. با وجود دست کشیدن امریکا از سازش اتمی همه اعضای اتحادیه اروپا آن را دستگیری میکنند. ما مذاکرات را با امریکا و دیگر شریکانمان ادامه میدهیم تا که ایران در سازش بماند. این زمان مکالمه را با تهران درباره دیگر مسائل مورد نگرانی واشنگتن و از جمله برنامه موشکی آن ادامه خواهیم داد. ولی اختلافات عمیق نظر بین امریکا و کشورهای اروپایی به خصوص بریتانیا و فرانسه و آلمان که از رئیس جمهور دونالد ترامپ خواستند در سازش بماند به معنی بد شدن روابط بین دو طرف نبوده است. انگلا مرکل نیز این روز ضمن نشست خبری تاکید کرد. این دو رویداد از هم جدایند. سفری من بر روسیه سفری تشریفاتی است. من با رئیس جمهوری روسیه پیوسته صحبت میکنم و این به مشکلاتی که حالا با امریکا داریم ارتباط ندارد. البته ما با او درباره ایران و سوریه و مسائل اوکراین صحبت میکنیم. سازش اتمی با ایران را سال 2015 امریکا و فرانسه و چین و آلمان و روسیه و بریتانیا امضا کردند. بر اساس آن ایران فعالیت‌های اتمی‌اش را محدود کرد و بعضی از تحریمات اقتصادی به ضد آن را برداشتند. اولی ماه می رئیس جمهور دونالد ترامپ ایران را به نقض سازش متهم کرد و امریکا را از این سازش خارج کرد. برمیگردیم به تاجیکستان. محدودیت و بحث‌های چندین ساله اطراف پوشش لباس مذهبی در تاجیکستان باعث شد مدید جوانان هم موافق با این وضعیت تحریر کند. اکنون زنان و دختران تاجیک طرح نوی لباس پوشی را انتخاب نموده و روسری به رومال و کلاه و یک نوع سربندهای نمودی شرقی عوض شدند. سرانگیز نوروز شاه به چند دکان لباس فروشی رفت و البته نظر خود زنان و دختران را هم در این باره پرسید. شکرانه به تصویری چند سال پیش خود می‌نگرد که سطر داشت. همان سالها بود که میبایست انتخاب میکرد یا تحصیل یا سطر. من از اول سطر میکردم. وقتی که دانشگاه به داخل شدم در اونجا گفتند که سطر کردن طبق نظام نامه دانشگاه سطر کردن ممکن نیست در دانشگاه. شکرانه که یک دختری با اعتقاد بود و در عین زمان شوق ادامه تحصیل را داشت خواست کاری کند به قول معمول هم لعل به دست آید و هم یار نرنجد. او هم میدید که بعضی از چهره‌های مشهور این مشکل را با راه خود حل کردند. با توجه به این او سطرش را به قول ساده‌تر و زمانوی کرد. به خلاصه آمدم که یک رومال کنم، هم تو رومال بندم که هم طبق نظام نامه دانشگاه درست باشه، هم در دانشگاه آزادانه گشته توانم و هم در کوچه و خیابان‌ها. به گفته شکرانه اکثر دوگانه‌های سطرپوشی او هم حالا به جای روسری‌های قبلی خود که برای مقامات خوشایند نیست به شیوه‌های نوی روی مالبندی و لباس رو آوردند. دختران زیادی را در کوچه و خیابان‌های شهر دوشنبه می‌بینیم که در شکل توربان یا چلمه و سله روی مال می‌بندند. نه من هم خیلی می‌بندم. هم خیلی می‌بندم. تغییر دادنی هم نیستم. در دانشگاه ممکن است برای همین و
رومال میکنم. این چون شکلی رومال بندی رو من اصلا در اینترنت از سرندگان جوان مثلا دیدم و باور کردم. چون شکلی رومال بندی هم با لباسای اروپایی و هم با لباسای ملی خوب مطابقت میکنن. پوشش مذهبی به خصوص چادر سیاه در تاجیکستان محدود شده. فروش این نوع لباس و ورود زنان با این لباس ها به اداره‌های دولتی منع است. تا چند سال پیش حجاب فروشی و یا لباس اسلامی زنان برای بسیاری از فروشنده ها تجارتی مفید بود، اما حالا ورود و فروش چنین لباس ها هم منع است. تاجرانی که قبلا لباس های خاصی مذهبی را به فروش می‌گذاشتند حالا شیوه کار خود را تغییر دادند. آنها لباسی را به فروش می‌گذارند که هم برای زنان مذهبی و هم غیر آن موافق باشد. حاضر به هر حال مثل پیشتر نیست. حاضر می‌بینند دخترها به هر حال رومالای زمانوی بستگی. مثلا ما هم می‌بریم من همین تازر لباسایی که خیلی هم مجاش کشوده و محکم نه. خیلی خوشرو محکمک خوشروی. تاجران میگویند حالا دختران و زنان بیشتر به لباس‌های پوشیده‌تر اما زمانوی توجه میکنند. چیزی که همین سخت کشوده نباشد و نه که زمانوی باشد میپرسن همین چیزایی، نه که همین نمیپرسن. به تاکید تحلیلگران انتخاب لباس کار شخصی هر انسان است، ولی به باور آنها همه گونه شکل لباس یا مد وقتی است و وابسته به زمان تغییر میکند. هر خیل لباس پوشی کنند دخترها همش گذرانده است. یعنی مد است و مد یک چیز گذرانده می باشد. مد امروزه به طلبات سیاسی و فرهنگی و اجتماعی جوابگو می باشد. شیوه پوشش زنان در سالهای اخیر در تاجیکستان یکی از موضوعهای سربحث است و معرکه ترغیب لباس پوشی ملی و جلوگیری از تقلیدکاری به لباس‌های به گفته مقامات بیگانه ادامه دارد. در تاجیکستان تجربه نوی فروش اینترنت طریق وای فای رو به راه ماندند. دستگاه فراهم کننده اینترنت در نزد یکی از مکتب‌های عالی کشور نصب شده و بعد گذراندن مبلغ خواهشمندان به خط اینترنت پیوست میشوند. اقدام تامین اینترنت به این طریق در حال راه اندازی شده است که چند پیش خدمات علاقه این بخش را هم صاحبی کرد. عبدالله شروف موضوع را ادامه می‌دهد. از این دستگاه مردم اینترنت میگیرند. باید بسته دلخواه را انتخاب کنید و بعدی پرداخت تلفن خود را با وای فای آن پیوسته تا 30 متر به اینترنت راه یابید. بعد که در نزد دانشگاه شده شد برای ما بسیار قلای غلطی که با مبلغ 1 سومانی 100 مگابایت اینترنت میگیریم. این دستگاه به شرکت آشنا گروپ تعلق دارد که منسوب به پسر بیگ صبور رهبری خدمات علاقه تاجیکستان است. باید گفت چند ماه قبل با ابتکار نهادی تابع او وای فای در تاجیکستان تنظیم شد. دیگر کسی در تاجیکستان به اجازت نامه خدمات علاقه نباید به کسی از طریق وای فای اینترنت بدهد. این دستگاه همگی چند روز پیش نصب شده باشد هم جوانان زیادی را به خود جلب کرده است. در مقدار 10 سومانی ما 1 گیگا مگابایت میگیریم. چند سومانی خوی تنگه خطی هم گرفته می شود. جای تنگه اندازی هم هست میگیریم. 50 درهم در 50 مگابایت میتیاد. در تاجیکستان تا به حال به این شیوه اینترنت را به مشتری ها نمی فروختند. معمولا ساکنان از شرکت ها بسته های اینترنتی می خریدند و از تلفن به اینترنت می پیوستند یا به مکان های می رفتند که وای فای رایگان داشت. دستگاه نه تنها وای فای ارزان پیشنهاد می کند بلکه استفاده برندگان آن همزمان برابر استفاده از سایت های مختلف تلفن های خود را نیرو هم می دهند. در مدت کوتاه کاربری آن را جوانان از خود کردند. وای فای که گیریم کردیم در اینجا میمونه. بعد وقتی وای فای این رو که یافت بولایش از زیر میکنه رجیستراسیون میشه. وقتی رجیستراسیون شد بعد ما درشان میتیم و مبلغ میگذاریم. وقتی مبلغ گذاشتیم در همین وای فای ما مثلا ما در دوست میتیم. طبق آمار رسمی شماره استفاده برندگان اینترنت در تاجیکستان نزدیک به 3 میلیون نفر بوده است، ولی از این شمار قسمتی کمی استفاده برنده فعالند. خبر گزارش تاجیکستان و جهان از دوربین رادیو آزادی بود. هفته آینده با خبرهای نو با همین استودیو برمیگردیم. تا اون لحظه خدا نگهداری هر یک شما.